یکی از سخت‌ترین جاهایی که می شود نبض رابطه شما با خدا را گرفت. نبض، چقدر با خدا ارتباط داری؟ هنگامی است که با دیگران عصبانی میشوی یا خوشحال میشوی یا ناراحت میشوی یا میرنجی یا میرنجانی. روابط اجتماعیم را چکار کنم؟ روابط عبادیم را چکار کنم؟ روابط خانوادگیم را چکار کنم؟ مسائل تغذیه را چکار کنم؟ خدا میاد میفرماد من تو فقط به من نگاه کن. من همه چیز را مرتب میکنم. تو فقط به من نگاه کن. من همه چیز را مرتب میکنم. میفرماد تو رابطه تو با من درست کن، من رابطه تو را با خلق خودم درست خواهم کرد. هر کی مشکلات در روابط اجتماعی داشت برگرده سر نماز، فقط بگه خدا من و تو. او با دیگران مهربان است. او از مردم انتظاری نداره که با مردم خوبه. او رها شده از مردم که بد و خوب بودن مردم با او برایش فرقی نمی کند. او رها شده و پیوسته به جای دیگری، نقطه دیگری توجه او را جلب کرده. دائما با اوست که با همه خوب است. نقطه دیگری توجه او را جلب کرده. دائما با اوست که با همه خوب است. دوستان من، درد سر بهتون ندم. هر کسی دید تو روابط اجتماعیش مشکل داره، یا میرنجد یا میرنجاند، او روابطش با خدا درست نیست. همین بس. آقا من دعوا دارم با دیگران، میرنجم، افسرده شدم، میرنجانم، ظالم شدم. نگاهت به خدا خیلی خراب است، توکلت کم است، خدا را رازق نمیدانی، زندگیت را دست این و آن میدانی که عصبانی میشوی از دست دیگران و غمگین میشوی و میرنجی. اگر اون رابطه قشنگ شد، این رابطه ها خردریز همه درست خواهد شد.